بسم الله الرحمن الرحیم. سلام مثل پاییزه، گناهانو میریزه، بوی صفا و دوستی از اون داره میریزه. سلام سلام سلام. سلام به تمام بچه های خوب من و سلام به پدر مادرای خوب و مربیای عزیز و دلسوز. خب بچه های گلم، اولین جلسه درس 4 رو پشت سر گذاشتیم. یه تکلیف دادم بچه ها: فعالیت صفحه 36 و گاش صفحه 75. آماده اید بریم پاسخ زیبای شما رو ببینیم؟ بریم بچه ها. خب بچه ها کتابتون رو باز کنید، صفحه 63 کتاب ریاضی رو اول بیاریم. خب شمردن مربع ها رو در فصل اول یاد گرفتیم. گفتم که آن برای هر شیء یک عبارت بنویسیم. کاری نداره که میخوایم بچه ها نمادین سازی کنیم و یه نماد ضرب برای این بنویسیم. تو جلسه گذاشتم یاد گرفتیم. خب اول باید بهش ببینیم چند دسته است. 1 2 تا 3 4 5 6 تا 6 تا دسته. چند تایی بچه‌ها؟ 5 تایی. پس می‌نویسیم. خب بچه‌ها پس می‌نویسیم 6 دسته 5 تایی میشه چند تا؟ بشماریم. 5 10 15 20 25 30 میشه 30. اینجا چی بچه ها؟ اینجا 4 دسته 4 تایی میشه چند تا؟ بشماریم. 4 8 12 و 16 میشه 16 تا. پس می‌نویسیم 16 تا. اینجا باز بچه ها یه نماد ضرب میخوایم بنویسیم. خب بشماریم اینو چند دسته است؟ این یه دسته، 2 دسته، 3 4 5. 5 دسته چند تایی بچه ها؟ 2 4 6. 5 دسته 6 تایی. پس می‌نویسیم 5 دسته 6 تایی میشه چند بچه ها؟ بشماریم. 6 12 18 24 و 30. خب بچه ها حالا من اینو شمردم و سریع جوابشو به دست آوردم، اما ممکنه شما اینجوری نتونید بشمارید. مثلا بگید 6 12 بعدش یه خورده باید با انگشت بشمارید یا یه خورده فکر کنید، یه خورده صبر کنید. اب نداره بچه ها. پس 5 6 تا فهمیدیم میشه چند تا؟ 30 تا. 5 6 تا 30 تا. حالا این طرف چند دست است بچه ها؟